بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و هو المعین. نقطه مقابل سفر دو جاست، یکی وطن شخص مسافر که بود نمازش شکسته میخوند، وقتی رسید به وطن نمازش کامل، یکی هم جایی که قصد اقامت 10 روز داره، اونجا هم باز نمازش کامله، سفرش قطع میشه. در مورد اقامت چند نکته رو عرض میکنم. نکته اول این که اونی که در اقامت مهمه اینی که من بدونم 10 روز هستم، قصدم نکردم، باز کامله. اینجور نیست که بگه من قصد نمیخوام بکنم، میخوام نمازم شکسته بخونم. وقتی میدونی هستی دیگه اقامت خودش. این یه نکته. نکته دوم این که تثبیت اقامت به 2 چیزه، یا اینه که یه نماز 4 رکعتی شخص خوند دیگه این اقامتش تثبیت شد. فایدهش چیه؟ فایدهش اینه که اگه منصرف شد بازم نمازش کامله، 10 روز نشده، 2 روز مونده، ولی چون نماز 4 رکعتی خونده بود به نیت این که 10 روز بمونه، منصرفم شد تا سفر نرفته، باز نمازش کامل. یه فایده دیگه هم بگم، خانوم هایی که تو ایام عادت هستن و عذر شرعی دارن، قصد اقامت کردن ولی نمیتونه الان نماز بخونه، اگر منصرف شد این نماز شکسته است چون تثبیت نشده بود. اون اگه بخواد نماز کامل بخونه نباید منصرف باشه، باید 10 روزشو کامل بخونه. اینم نکته دوم، تثبیت اقامت، یا به اینه که نماز 4 رکعتی بخونه یا 10 روزش رو پر کنه. نکته سوم، خارج شدن از محل اقامت تا چه اندازه مجازه. ببینید الان کسی اقامتش اگه تثبیت شده تا 2 جا محدودیت نداره، یکی تا کمتر از حد ترخص، یکی هم تا بیشتر از حد ترخص کمتر از مسافت شرعی. این 2 قسمت رو هر روز میتونه بره در صورتی که اقامتش تثبیت شده باشه. اما اگر کسی تثبیت نشده باشه فقط اون قسمت اول رو میتونه بره، یعنی کمتر از حد ترخص رو میتونه بره. اگر به اندازه حد ترخص بخواد بره محدودیت داره، و اندازه 2-3 ساعت، نصف روز در کل 10 روز طبق فتاوای مراجع. و یه قسمت آخری داره که کسی که قصد اقامت کرده، چه این که تثبیت شده باشه اقامتش، چه این که تثبیت نشده باشه، اینجا رو نمیتونه بره. کجاست؟ و اونی که به اندازه مسافت شرعی بخواد بره، یعنی به اندازه 5 دقیقه، 5 دقیقه از قم بره سلفچگان، نمازش دیگه شکسته باید بخونه. نمیشه بگه من زمانم کم بود، کمم باشه مسافت شرعی رو نمیتونه بره. و صلی الله علی محمد و آل طاهرین.